یه شیرینی خاص و خوشمزه دیگه که باورت نمیشه چقدر راحت درست میشه و نیازی به فر هم نداره. با اکوکوک همراه باشید. 250 گرم کره به دمای محیط رسیده، 1 لیوان پودر قند، نصف قاشق چایخوری وانیل. هم بزنید، میتونید از همزن دستی هم استفاده کنید. یه عدد تخم مرغ، 3 قاشق غذاخوری ماست. به هم زدن ادامه بدید و 1/3 پیمانه شیر سرد اضافه کنید. یه پیمانه پودر نشاسته ذرت، دو قاشق چایخوری بیکینگ پودر. حدود 4 لیوان آرد سفید بریزید و با دست ورز بدید تا خمیر لطیف و یک دستی داشته باشید. روشو بپوشونید تا خشک نشه. برای مواد میانی 3 عدد سیب رو پوست بگیرید. حالا رنده کنید. داخل تابه روی حرارت متوسط بذارید. 3 قاشق غذاخوری شکر، دارچین به اندازه دلخواه، ده دقیقه زمان بدید و وقتی آبش خشک شد نصف پیمانه پودر گردو بریزید و زیرشو خاموش کنید تا کاملا سرد بشه. به اندازه یه نارنگی از خمیر بردارید و باز کنید. به شکل مربع در بیارید. به این صورت 2 طرفش رو برش بزنید. از مواد میانی بریزین. و بعد مثل ویدو بهش شکل بدید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. شیرینی رو داخل سینی بچینید. روی گاز داخل قابلمه‌ای که از قبل روشن کردید یه توری بذارین و سینی رو روی توری قرار بدید. تقریباً 30 دقیقه طول میکشه تا آماده بشه.
داخل تابه هم روی شعله پخش کن میتونید بذارید. بعد از پخت روش پودر قند و پودر پسته بریزید. حتما درست کنید که واقعاً معرکه است. برای حمایت از ما لایک و کامنت رو فراموش نکنید دوستان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد.